شنیدیم خیلی شما ماشاءالله خیلی بزن بهادر هم بودین. کارتو کشیدم بنزین 10 تومن. حالا الان دیگه پیر شدیم و به قول قدیمی موشکونه اون بلغوری. بله ماشاءالله. این از تکونه سولقانه، بعد مرغوبیتش درجه 1. رفتیم کافه شکوفه نو شما اسمش شنفتی؟ بله بله. آره رفتیم اونجا، من کروات زده بودم دلار راست شدن اونو جلوشو گرفتن. خدا پیغمبری دادش تا سال 59 زندگی کردیم. زیادش محستی میخوند. به محستی. بفهم. و شما چه دکه زیبا و خوشمزه ای دارید. خیلی هم ممنون. و الان چی درست میکنید؟ با اجازهتون کتلت. شما اومدی پا به پای مادر توی دکه داری کمک میکنی. باید کمکشون کنم دیگه، کسی جز مادرمو ندارم. هم صمیمیت وجود داره، هم اینجا هنوز اون ترکیب قدیمیشو از دست نداده.
حرکت. اکشن. حرکت. باریکلا. سلام علیکم. سلام. خسته نباشید. حالت خوبه؟ خوبی شما؟ ما سلامتی؟ یه بار دیگه خدمت رسیده بودیم. یادت میاد؟ مخلصیم. آره سال قبل بود. سال قبل. چهار بود. آره. تیر ماه. حالت خوبه؟ ممنون، سلامت باشید. حالا ما که میدونیم کجایی، ولی خودت هم یه بار معرفی کن. اینجا کجا؟ بنده امیرحسین قربان حسنی هستم، کوچیک همه شما. اینجا سولقانه، خدمت شما هستم، خیابان ولی است. سولقان و به این آب و هواش و به گیلاس و به گردو و به تره‌بارش. بله، درسته؟ گیلاس الان فصل گیلاس، آلبالو، بعد توت سفید، خدمت شما هستم، زردآلو، میوه فصلیه دیگه، گوجه سبز آخراشه. اسم کوچیک چی بود؟ من امیرحسین. امیر جان، اینا الان گیلاس کجاست؟ گیلاس سولقانه. گیلاس سولقان. بله. ماشاءالله. گیلاس تجربه سولقانه، بعد مرغوبیتش درجه 1، بعد یه نمه ریز سرنباز داریم، اینم بهش میگن گیلاس سیاه معمولی. اینا زیاد طلب خواه نداره ولی خب قیمتش مناسبه. ولی اینا صادراتیه. به شما عرض کنم که صادرات میاد اینجا میخره برای صادرات ترکیه. برای صادرات هم میشه. مسایه دو ما الان کیلو قیمت فیش برای داخل ایران برای مشتری چنده؟ الان ما میگوشیم 300 تومن. 300 تومن. آره 300 320 290 بستگی به کیفیت ریز و درشتیش داره. کیفیت ریز و درشتیش هم داره. بعد خدمت شما عرض کنم که محصولات همین سولقان و هومه است. اکثرا مال هم سولقان و هومه است. و چیزای دیگه هم داری؟ چیزای خوشمزه بله، دیگه هم داری؟ زردآلو داریم. خدمت شما هستم، گوجه سبز داریم، آلبالو رسمی داریم، توت سفید داریم. این توت سفید مال همینجاست. بله، توت سفید دستچینه. البته امروز باد اومده زیاد نچینیم. آره ولی هم بارون هم شد. آره بارندگی هم شد یه مقدار. و اون آلو چیزا رو از کجا میشه؟ اینا محصولات همینجاست. خشک میکنیم. برج 5 و 6 برگه آلو شابلون هستش. برگه آلو جنگلی هستش. برگه زردآلو هست، آفتاب خشک. سماق هستش، سماق کوهی بسیار ترش، واسه قند خوبه، واسه چربی خوبه. دمنوش میکنن میخورن. و به صورت شلیل داره. این است اگر هم بگیرن باید خورد کنن دیگه خودشون، درسته؟ بله، آسیاب برقی هم میشه. تو آسیاب آسیاب برقی هم میشه. اینو آسیاب میکنن، پودرش میکنن. منظور خورد شدهش نیست، همون مواد اصلیشه. آره، اصل اینه که اصلیت همونو میگم. جنس و کالا مهمه. اینو دمنوش هم میکنن، مثل چایی دمنوش هم میکنن میخورن. خیلی واسه چربی و اینا خوبه. بسیار عالی. دیگه چی داریم؟ به شما اصلا بادوم درختی داریم، لواشک محلی داریم، خیارشور بطری داریم، دوغ محلی داریم، دوغ محلی، برگ‌های آلو جنگلی داریم. به شما عرض کنم که بسیار عالی. لبنیات داریم، دوغ، ماست، از اینجور گردو خشک، گردو تازه به فصلش، هر کدوم هر چیزی تو فصل خودش دیگه. تقریبا 4 فصل اینجا: پاییز خرمالو، انار، ازگیل، به تابستان هم آلبالو و جالبه. گیلاس. با اینکه مثلا از مرکز شلوغ‌ترین جای تهران فکر کنم 5-6 دقیقه فاصله است دیگه. تقریبا از اینجا اگه به خلوت شهر باشه 7-8 آره. آره 5-6 کیلومتر. ترافیک هم باشه یه ربع 20 دقیقه. آره نهایتا شما 10 دقیقه یه رو میرسی میدون فلک اولی شهران. آره یا کوس. و این همه آب و هوای متغیر و سرسبزی فکر می‌کنی برای چیه؟ اینا ببینه چون اینجا حالت کوهستانی داره و این دره به قول گفتنی هواکش بزرگ هست، بادگیرم هست. همیشه اینجا تو خود فصل برج 9 هم که شما بیای، با اینکه تهران هواش خیلی آلوده است، اینجا به تناسب خیلی بهتره. چون کوهستانی هست، بادگیر است، دامن کوه هستش. به شما عرض کنم که بیشتر هواش پاک. همینجا چندین روستا در اطراف سولقان قرار داره. اطراف سولقان تقریبا 12 تا 11 تا روستا هست. کشار سفلا هست، کشار اولیا هست، رندان هست، سنگان هست، 3 محل پایین و بالا و وسط. تالون هستش. به شما عرض کنم محل پایین سولقان هست. سولقان 2 محله میدونی که یکی محل بالاست، یکی هم محل پایین. به شما عرض کنم که وردیج هست، واریش هست.
این روستای اطراف هست. کیگاه و امامزاده آره داوود. کیگاه، امامزاده داوود. امامزاده داوود خیلی از ایرانی‌ها امامزاده داوود خاطره دارن. بله درسته. خودت یادت میاد اینجا مسیری بود که منتهی میشد به امامزاده داوود دیگه درسته؟ بله سال من که اون موقع نبودیم، ما متولد 68 سال 45 بود که این جاده کشیده شد. یه مشتری از اون داری؟ به بعد دیگه ماشین روش. مشتری دارید برسید. سیرک دادی؟ نه تموم شده. آره. نه یه فصلش گذاشته. آره. و هنوزم اون امامزاده اون رونق داره، میرن مردم میان. از سال 400 که اون سیل اومد، این سیلی اومد تابستون سیل زد، یه خورده خسارت زد به امامزاده داوود و روستای کیگاه، یه مقدار افت کرده ولی همچنان زائر میاد، تفریحگر میاد، توریست میاد، خصوصا از الان به بعد که امتحانات تموم شده. آقا اصلا توی مدارس تعطیل شده. شعر و ادبیات و فیلم و سینمای قدیم ما این امامزاده داوود بود. بله امامزاده همیشه- قدمتش خیلی طولانیه. سلام دوست عزیز، سلام علیکم. خوبی؟ مخلص شما. حال شما خوبه؟ بشینیم با هم دیگه صحبتی بکنیم. بله. شما در خدمت هستیم. شما اهل کجا هستی؟ ما اهل کشار اولیایی. یکی از روستاهای سلقان همین اطراف سولقان. کشار میشه. آره. کشار سفلا هست پایینه، کشار اولیا بالا. ما اهل کشار اولیایی. خیلی هم این دو تا روستا خیلی هم باصفاست. با صفاست، خوبه. آره. تابستونای خوبی داره، پاییز قشنگی داره. رودخونه آب داره هنوز؟ رودخونه آبش کمه. کمه. چون اونجا ملک و در باغداری زیاد داریم، کلا آب و مصرف باغداری میکنن. بله کشاورزی. هم از چشمه، هم از رودخونه، هم یه سری هم چاه زدن و با آب چاه و اینا، چون باغات کشار کلا نسبت به محلهای اطراف یه خورده بیشتر از همه این روستاهای اطرافمونه. آب داره. فعالیتشون هم بیشتره. شاتوتش هم الان کلا تو ایران حرف اول آره. میزنه. من میدونم خیلی از شاتوت شاتوت‌های کشار، که آره. سلقان فروخته اصلا میشه کلا همین شاتوت در واقع سلقان باشه، شاتوت کن باشه، کن. هر جا باشه، کلا به اسم شاتوت کشار فروخته میشه. آره. بله، من چون اونجا بودم. آب و هوای جا افتاده ای داره. قبلا همه هلو داشتن، هلوش کلا تو منطقه ایران تک بود. هلوی کشار، الان هم شاتوت کشار کلا تکه. البته گیلاس داره، گیلاس تکدونه داره، گیلاس پرتباد داره. محصولاتش الحمدلله همه. ما یه دوستی داشتیم اون دفعه باشون صحبت کردیم. آقای ابراهیم مرادی. بله آقای مرادی. آقای مرادی نیستن؟ آقای مرادی شما بنده خدا کارمند در اوقاف هستن. بعد روزای تو هفته بیشتر سر کار هستن. آره میاد تا فکر حالا امیدوارم تا اون کنم موقع من باشم ببینمشون. ان شاء الله. این لواشکایی که اینجا آویزون کردی اینا هم بله محلی اینا هم لواشک‌های شاتوت هست، زردآلو هست، هر کدوم به فصلش ما درست میکنیم، بسته‌بندی میکنیم به صورت کاملا بهداشتی. بله. فارغ از هر گونه رنگی یا جوهرلیمو یا اسانس اینا هیچ کدوم نداره. طبیعی بس رنگ‌هایی هم که می‌بینی رنگ‌های خودش هست. خودشه. بله در هر کدوم در فصل خودش درست میشه و جوشیده میشه. درود بر تو، دست در نکنه. مخلص همه شما. زنده باشید. خدا برکت بده. بفرمایید میوه بخورید. بفرمایید شما. بخورید. سلام. خواهش می‌کنم. سلامت. سلام. خدا قوت. سلام علیکم. قربون شما. خودتون رو معرفی میکنی؟ چرا؟ همینجا بود. من حسین عسکری به نام حسین مشرزا معروف. حسین عسکری قصاب سلقان، 40 سال قصاب سلقان، به نام حسین مشرزا هم معروف. اینی که حسین آقا میگفتن حسین مشرزا به اسم قدیما به اسم پدر میشناختن صدا. آره حسین مشرزا. یعنی اسم پدرتون مشرزا. مشرزا بود. در قید حیاتن؟ بله نه. خدا رحمتشون کنه. خدا بیامرزه. چقدر شما صداتون خوبه. خیلی صدای سینمایی و چهره سینمایی ماشاءالله دارید. یعنی که حاج محسن دقیقاً میدونست من چه کسی رو میخوام که شما من همش بارم تو تلویزیون صحبت کردم، همش 10 مرتبه. به به بسیار عالی. خب یه خورده از سلقان بگی. سلقان
کجاست؟ سولقان اولش اینجوری نبوده، 3 تا محل بوده. اینجا رو میگن محل بالا به نام ده، وسطی رو میگن محل قاضی، اون محل آخری رو هم میگن محل دارکرو. دارکرو. این 3 تا محله. آره الان الحمدلله بعضشون بد نیست، بهتر از قدیمه. آره کاسه بنو پاری میوه هم داشته باشن، گیلاس و آلبالو و مثلا علوی میوه رو الان بهتر میخرن، قیمت بالاتر میخرن، بهتر میخرن. آره ولی خب الان. این کم آبیه باعث شده که میوه کمتر فقط بشه. آب کم آبیه، کم آب خیلی کمه. وشن نکرده که بارون نیومده. مثلا بهاره، یه بارون نیومده اول بار تا الان. هیچ. مثلا آقا خوشسالیه. دامداری هم تو همین منطقه اتفاق میفته، درسته؟ دامداری خیلی کم، یه چند تا حاج حسین اون بالا 5-6 تا گاو داره و گوساله دامداری کم دارن، یاد نه. چرا گوسفند دارن، کو میبرن، کو این پشت این کو سنبلای اسمش میبرن اینجا، چرا میچرونن. بس یعنی گوشت گوسفند اینجا مال همین منطقه است؟ آره مال همین منطقه است دیگه. آره دارن گوسفند و اینا. یه خود از جوونی ها تعریف کنی. البته هنوز هم ماشاءالله قبراق و سرحال و خوشتیپ و الان دیگه پیر شدیم. خب جوونیامون واسه خودمون عددی بودیم اینجا. هنوز هم هستیم. حسین قصاب اینجا بعضمون 40 سال من تو این مغازه گوشت فروختم. 40 سال. 40 سال تا اون. الان من 85 سالم. ماشاءالله ماشاءالله 85 سالم. ماشاءالله. خدا سلامتی بده به شما. آره روزگاری داشتیم. روزگار باز خودمون عددی بودیم. عددی. آره ببین من شنیدم قبلا اونجا از فرزاد این جاده مستقیم می اومد اون موقع که مال رو بود. از فرزاد، من فرزاد، بچه ها فرزاد، همین چیزی که شما میفرمودی، اینا تمام با هم دوست بودیم، خاطر داشتیم، زبار میبردیم امامزاده داوود. امامزاده داوود. آره چاربدار داشتیم، ما قاطر داشتیم. اون وقت چاربدار سوار میکنیم، چاربدار میبرد امامزاده. اون وقت اینجوری نبود که همش کتل خاکی و نعلبند و اینجا از اونجا. الان امامزاده از اینجا از سولقان میاد با ماشین صاف میره، امامزاده صاف میره. مشکل بود ولی خود صفاش بیشتر بود، مردم صمیمی‌تر. آره بابا دلخوشی بود. الان دلخوشی نیست، هیچ که دل خوش نداره. آره اون وقت اگه یه لقمه خالی هم میخوردی میپریدی هوا، سر حال بودی. بله 2 متر میپریدی بالا. میپریدی بالا. بله الان از وضع مالی الحمدلله بهترن، اما خب اون خوشی که اون وقت بود نیست الان. پس دلیلش پولم نیست. بله میگم علتش پولم نیست. مردم به قول شما الان دارن ولی ببین 5000 قدیم، یه 5000 قدیم کار 50,000 تومان الان نمیکرد. ارزش پول. 2 تا تخم مرغ میبردی 1 کیلو قند میگرفتن. مثلا 75 سال پیش، من 85 سالمه، 10 ساله بودم. 2 تا تخم مرغ میبردیم میدادیم مغازه، چقدر قند میگرفتیم.
2 تا میبرده چقدر چایی میگرفت. یعنی اون موقع جنس به جنس میدادید؟ آره همه هم خونه های ویلای بزرگ بود. یه اتاق داشت تو خونه هم با 300 متر حیاتش بود. تو حیاتش مرغ ولگود و این چیزا مرغ نگه می‌داشتن و تخم مرغ مثلا اون قدیم هیچ آبگوشت رو تنهایی نمیخوره. آبگوشت معمولا همش یه جمعی. ببین آش بلغور رو کندو الان ما میگیم کندیلک ها رو بلغور پر میکردن و از این برم مغز گردو زیاد داشتن. مغز گردو رو میریختن تو این آش بلغور، حلیم زنم حلیم زدن در می آوردن سر کرسی. من بابام 7 تا پسر داشت. یعنی 7 تا پسر هر کدوم یه قاشق میومد میومد میخوردن. آره بی کرسی که نمیزن بشینن بخورن، سوار به کرسی میشدن همه با هم. خدا پیغمبری دادش تا سال 59 زندگی کردیم. تا 59 تا 59 زندگی کردیم ها. عشق حال برا همه چی مرتب تا 59 که گذشت اول بدبختیمون شد. شبا زیر گونی بخواب، روزایم زیر سایه درخت. از سال 59 تا حالا میگم پول ایران بی ارزشه. پس کجاست این بی ارزش؟ همون بی ارزشیش هم کجاست؟ کجاست؟ از اینجا قاطر داشتم بار میبردم کند، الوار باری لنگهی 150 کیلو، بار 300 کیلو میشد. هیچ که دیگه بار نمیکرد. من میگفتم من باری 10 تومن میدم. 10 تا تک تومن خیلی پول بود. مجبور بودن میدادن. منم میرفتم 300 کیلو 2 تا لنگه الوار بار قاطر میکردم میموردم کند. 10 تا تک تومن میگرفتم. میموردم پایین کن. آره میموردم کند. 10 تومن هم خیلی میشد. خیلی میشد. خیلی میشد. آره همه چی میشد. اینی که فرمودید درسته، پول ارزش داشت. یعنی پول اندکی الان پول 5000ش به قدر بیشتر از 50 تومن الان بود. بله. آره یعنی اندکی هم که در میومد اون اندک آره. ارزشمند. مثلا عیدی بمون بابامون 10 شایی میداد. اون وقت 10 شایی بود، شما یادتون نمیاد. بله. یکی 10 شایی عیدی میدادن. 10 شایی بعد 1 قرون میدادن. 10 شایی. اونا که بعضشون خوب بود 1 قرون میدادن. اونا که بعضشون خوب نبود 10 شایی میدادن به بچه هاشون عیدی. دست میکردن تو جیبشون. اون وقت الان هم اینجوری نبود. اون وقت قبا بود میپوشیدن، یه شال هم کمرش میبستن. بله. اون وقت این لبش هم برمیدن میزدن پیش این شال. قبا بود دیگه. قبا این لبش رو میگرفتن میزدن پی شالشون. مثل پهلوونا. آره این پهلوونا. قربون شما، سلامت باشین. اسم من غلام حسن. آقا غلام حسن، میگم که اون قدیم همون مقدار کمی هم که بود
ولی مردم با هم خدا رو شاهد میگیرم به قرآن اصلا احساس بیپولی نمیکرد. بابا یه دونه خونه داشت نشسته بود توش، الان یه عقب افتاده 5 تا برج داره، باز میگه من هیچی ندارم. ولی با حسین آقا صحبت میکردیم برمیگشتیم به یه کلمه واحد، دل خوش. گفتیم این دل خوشه دیگه وجود نداره. عمرم دیگه تا این نسلی که هست نه. نسل بعد شاید خیلی ریخت پاچ خوب و زندگی خوشگل میکنن. سولقان همشون خودکفا بودن. الان اگه در جلو این تونل بسته بشه سولقان گشنگی میمیرن دیگه، چون راه چیز نداره دیگه. هم با اون وقت یه سال نمیمد، ما میگیم کندیلک، قدیمی ها کندو کندیلک، مونش بلغور میریختن پر میکردن، گردو میریختن پر میکردن، 1 ماه 2 ماه 3 ماه زمستون میخوردن. آره کارم نمیکردن. اینجوری نبود که برف میامد تا 2 متر برف میامد تو کوچه ها پشتمونا میرفتن. الان اونجوری نیست که همه پشتمونا میرفتن جایی میخواستن برن، بعد تو کوچه ها پر میرد. الان برف نمیاد اصلا پای کسی بره رو برف، اصلا نمیبینه برف. اون وقت شبا میرفتن پلو هم دیگه شب نشینی اون وقت این پیر مرده ها خیلی جمع می شدن. تقریبا من 15 سالم بود، تا صبح می گفتن شاهنامه بخون، هرچی تمام کلا عروستم شاهنامه می خوندی. آره تمام این پیر مرد، آره من هرچی می خوندم بگتن الهی خیلی ببینی بخون. بابا صبح شد می خوندم، یه دقیقه بودم آی نماز قضا می پریدن طرف دست نماز. آره دیگه این خوشیه واقعا نیست. میگن دل خوش داشتن. آره یعنی اگه الان داشتن میخوردن دیگه فکر شبشون نبودن. نه الان شکم سیر میشد خدا رو دیگه بنده نبودن تا شب. بله اما الان مال 1 سالشو داره بخوره بازم فکر میکنه. فکر میکنه. آره ما هر چقدر صحبت میکنیم برمیگردیم با همون دل خوشه. آره دل اون وقت خدا پیغمبری دلخوشی خیلی بود، خیلی بود. خسته نباشید. شما و اینجا با این دکه مشغولید درسته؟ خدا قوت. آخر هفته شلوغ میشه اینجا درسته؟ امروز روز استراحتتونه؟ درود بر شما. آقا خسته نباشید. شما چی سفارش داده بودی؟ فلافل. خوشمزه بود؟ چی شد مشتری اینجا شدی؟ آش خورد. آش خوشمزه‌ای بود. از اون مدت دستگیر کشون دارم بار که بار میرم اینجا. میبینم که فاکتور و اینا. ما چی میگفتم نمیشد عزیزم نمیشد. مواد غذایی کار میکنید شما دیگه این کاره هستید دیگه. یه نون. خدا قوت. و شما چه دکه زیبا و خوشمزه‌ای دارید. خیلی هم ممنون. و الان چی درست میکنید؟ با اجازهتون کتلت مامانپر. کتلت مامانپر در واقع آشپزی خونگی. بله 100% خونگی. غرب تهران سولقان. بله در خدمتتون. مردم چجوری استقبال میکنن؟ حقیقتش من از همبرگر شروع کردم. همبرگرم 100% گوشته، یعنی 98% گوشت، 2% پیاز و ادویه. آفرین. و همبرگرم خیلی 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 طرفدار داره. و بعد شروع کردم آش و کشک و بادمجون رو آوردم. بعد دوباره هی گفتن غذا خونگی. فکر کردم چی؟ بعد کتلت. بعد با کتلت شروع کردم و فکر نمی کردم اینقدر طرفدار داشته. نه غذاهای خونگی طرفدار داره. بله.
من تا اینجا بیام اشکال نداره؟ نه خوش. اینم تزیینات الان با نون سنگک داغ میارم خدمتتون. دست شما درد نکنه. خیلی خوش اومدید. به به دست شما درد نکنه. میشه جان. از قیافش فعلا که قیافش نمره 20 داره خانم. خیلی هم ممنون. مرسی. بسیار عالی. دست شما درد که نکنه. مزه‌شم خوب باشه. سپاسگزارم. با این خانومی که درود بر شما بغل شما بود رو معرفی نکردید. دیانا جان دختر بزرگ من. دختر بزرگتون. بله. دیانا خوبی؟ ممنونم مرسی. چه حسی داری به مادر کمک میکنی؟ حس خیلی خوبی دارم که خودم کنارشم خیلی خوبه. آره من الان فکر میکنم دخترای به سن تو الان باید معمولا خیلی هاشون خیابونن، حالا نه میگردن تفریح میکنن این و اون و، ولی شما اومدی پا به پای مادر توی دکه داری کمک میکنی. باید کمکشون کنم دیگه، کسی جز مادرمو ندارم. درود بر تو، درود بر تو، درود بر تو. آفرین آفرین. چی خوندی؟ من طراحی طلا و جواهر. آفرین آفرین. یزدم ثبت جهانی شد دیگه توی طلا و جواهر. شنیدی؟ چه عالی. تو جواهر سازی یزد ثبت جهانی شد. یعنی الان اینجا شما میتونی کارهای خوبی داشته باشی. چی میخوای به ما بگی دیانا؟ من میخوام بگم که همیشه حالتون خوب باشه، همیشه هوای همدیگه رو داشته باشیم. توی هر شرایطی دیگه هوای همدیگه رو باید داشته باشیم، هر طوری هستش. چه تو ناراحتی چه تو خوشحالی همیشه باید هوای همدیگه رو داشته باشیم. آفرین دختر، باریکلا، آفرین. ما یه سری مخاطب جهانی داریم. یعنی تو ایران نیستن. یا ایرانیایی هستن اونورن یا که اصلا ایرانی نیستن. دوست داری بهشون چی بگی؟ درباره ایران. ایران کشور خیلی خوبیه. حرفی ندارم بزنم. باید بیان از نزدیک ببینن. بگو خیلی خوشگله. درود بر تو. مثلا کشوریه که هر تیکش یه شکلی داره، مثلا تبریز مثلا فرشای خودشو داره، بله. مثلا تهران یه حال هوای دیگه داره. بله همه. درود بر تو، دستت در نکنه. دوست عزیزمون هستیم که در واقع از این دکه‌های ایرانی که همه چیز دارن توش. خسته نباشید. سلامت باشی. پس فرمودی جمعه اینجا شلوغ میشه پنجشنبه؟ پنجشنبه جمعه شلوغ میشه. مخصوصا جمعه ها شلوغ میشه اینجا. بعد تأثیری داره به منطقه فکر می‌کنی؟ تو کاسه بله. تو درآمد تاثیر داره. تو درآمد تاثیر داره. حالا قبوله یکم ترافیک میشه. ترافیک میشه، مردم اذیت میشه، کاسه ها اذیت میشه، ولی خب رونق منطقه بهتر میشه. همین مسافر و گردشگری و بله. این چیزاست. و چقدر با تهران الان فاصله داره اینجا؟ 7 کیلومتر. 7 کیلومتر. یعنی اگه با منطقه 5 7 کیلومتر فاصله. یعنی ما الان همچین فضای اینجا داریم، کوه و اینا، اگه شلوغ نباشه فکر کنم 5 6 دقیقه میرسیم به هفته باره. بفهم. آقا ببخشید دستم خیس. فاطمه ناصری. خانم ناصری. جان. خانم ناصری آشپزی هم خوندید درسته؟ بله، من لیسانس معماری دارم، مهندسی معماری و لیسانس آشپزی بین‌الملل. آفرین آفرین. منتها کلاس‌های معماری که می‌رفتم همونجا هم دکه زده بودم، با رئیس دانشگاه صحبت کردم، دکه زدم تو دانشگاه. بعد استادای معماری میگفتن که تو معمار بشو نیستی، برو دنبال آشپزی. اتفاقا اشتباه می‌کردم. میدونی برای چی؟ یه وجه اشتراکی هر دو تا رشته داره که هنره. دقیقاً. آشپزی واقعا یک هنره، معماری هم که به هر حال بر کسی پوشیده نیست. بله. بعد چی شد اومدین تصمیم گرفتین که تو شهر کنار خیابون دکه به این شیکی بزنید؟ نظر لطفتون. خواهش می‌کنم. حقیقتش تعامل با
مردم رو من خیلی دوست داشتم هم انرژی بدم هم انرژی بگیرم و اینکه ارتباطشون رو خیلی دوست داشتم و اینکه بدونم از غذام لذت بردن، ناراضی بودن، خوشحال بودن. این واسم همیشه سوال بود که بپرسم اگه کجاش مشکل داره من حل کنم اون مشکل. اون حس ارتباطه رو که می‌خواستید یه بهونه‌ای باید براش می بود دیگه، آشپزی و با مردم برخورد کردن خب بیشتر اتفاق میفته. درسته؟ بله بله. بعد معمولا مردم تهران زیاد میان اینجا تو سولقان. بله خیلی خیلی خیلی، چون یه محیط گردشگریه، دوست دارم. و آب و هواش هم خیلی فرق که عالی عالی. و سولقان که میوه‌های معروفی هم داره خانم. بله. چی داره؟ شاتوت که بهترینشه، گیلاس تکدونه، دیگه خرمالو، دیگه گردوش درجه یکه. شما موافق هستید که تو روستاهای ما ساخت ساز شهری اتفاق بیفته؟ بکر بودنشو من بیشتر دوست دارم. بله. یعنی من مخالف امکانات و چیز نیستم، ما میگم تو روستا باید بیشترین امکانات داشته باشیم، ولی یه مشخصه از روستا هم باشه. بله به قول شما اون بکر بودنه، یعنی شما هر چقدر میری بالاتر اون بکریه بیشتر از اینجا میشه، ولی متاسفانه اونجا هم ساخته شده. بله. یعنی ساختمان‌های آنچنانی دیگه اون از فضای روستایی اومدیم بیرون. چقدر خوبه اینجا 10 کیلومتر با مرکز شهر تهران فاصله داره، ولی به شدت آب و هوا تغییر میکنه. منطقه کوهستانی. حالا ما تصاویر هوایی گرفتیم میذاریم میبینیم، خیلی متفاوته. حال خوب داره اینجا، حس خوب داره، هوای خوب داره. این که آشپزی میکنید با مردم در ارتباطید، خودتون حالتون چطوره؟ عالی. مثلا چه جوری یعنی عالیه؟ من فکر می‌کردم که قبلا شنیده بودم که میگفتن که برو دنبال شغلی که عاشقش باشی و شبا مثلا تو فکر اون کار باشی، کارهایی که برای روزت باید انجام بدی و بهش فکر کنی. ولی به نظر من آشپزی شغلیه که شبا به خاطرش نخوابی، یعنی فقط منتظر باشی صبح بشه که دوباره یه غذای جدید، یه کار جدید. بله. خودتون مطالعاتی که صد البته دارید، ابتکاراتی داشتید در آشپزی؟ بله. چی بوده؟ من حقیقتش من 3 تا فرزند دارم و کوچیکه رو سلامت باشید، خیلی ممنون. کوچیکه رو مثلا 6 ماهش بود، با همدیگه میرفتیم دانشگاه از 8 صبح تا 9 شب و خیلی خیلی سخت بود. یعنی من 4 تا ماشین سوار می شدم تیکه تا برسم به دانشگاه و وقتی داشت تموم می شد گفتم خب من این همه کار کردم، این همه زحمت کشیدم، باید تلاش یه ثمره‌ای داشته باشه و خیلی فکر کردم به اینکه روغن توی غذاهای ما هم خیلی کم بد مصرف میشه، هم روغن سالم استفاده نمیشه. همین موزل بزرگیه، موزل خیلی بزرگیه. بعد غذاها همه سرده، ما همه غذامون سرده. من سعی کردم که مصلح رو بریزم توی غذای توی روغن که حداقل مثلا ادویه هایی که استفاده میکنن، مثلا حداقل من 30 تا 35 تا ادویه توی روغنام ریختم، توی هر کدوم از روغنام که این یعنی از قبل روغن ادویه داشت؟ نه خیر. مثلا من روغن زیتون و روغن کانولا رو برداشتم تحقیق کردم، ادویه ها رو خیلی خوندم که این برای خاصیتش چیه، این چیه و اینا رو ترکیب کردم توی روغنام. مثلا 5 مدل روغن درست کردم، مثلا یه دونه روغن زیتون ایتالیایی، روغن زیتون سیرو چیلی و ایرانی و هندی و ماسالا. مثلا ماسالا هم 35 تا ادویه گرم داره. به قدر این روغن گرمه که همینطوری خود به خود بخورین لاغر میشین، رو سالاد بریزین وزن کم میکنین. نمیماسه در واقع؟ نه اصلا. آها. اینا این روغنیه که شما البته اشکال نداره تو ظرف به هر حال ابتکار کردی، بس یعنی در واقع ابتکار خودتون. رنگ متفاوتی داره. بله این روغن زیتونه. الان ترکیب روغن زیتون و روغن چیه؟ نه فقط روغن زیتونه و ادویه. حدوداً 24-25 مدل ادویه داره تو این روغن. اون ادویات هم میمونن و بله خودشون رو در واقع با اون قاطی میشن تو آب. بله. بسیار عالی. ببینید این سیر، این رزماریه، بعد دیگه ادویه‌های دیگه. با خانم شما که به حال درسش هم خوندی، برای چیز نمیشه، برای ثبت رفتن میگم مشکل باشه، درسته؟ متاسفانه بله. گفتن حتما رستم رو بریم. بله دقیقاً. گفتن حتما باید کارگاه داشته باشیم. منم که کارگاه مشکلاتی. با کارگاه داشتن الان پول میخواد، الان
و والا وام هم که نمیدن، اگه هم بدن 1000 تا ضامن میخوان و یعنی شما آمادگیشو دارید ولی خب موانع بسیار زیاده. درود بر شما، تبریک میگم بهتون. خسته نباشید. مرسی، شما هم همینطور. درود بر شما آقای ابراهیم عزیز. خسته نباشید. سلامت بشین. سراغ شما رو گرفتیم، گفتن که رفتید مجلس خط. من مجلس خط بودم، خدا بیامرز یکی از بستگانمون از دنیا رفته، عمرش داده به شما و خدا بیامرزی به همه مسلمین جهان. من میگم خدا رحمت کنه. مخصوصا این خانم. و اساسا ما یک دفعه دیگه دوستان مزاحم آقای ابراهیم شده بودیم و بسیار خوش صحبت، خیلی از دوستانمون استقبال کردن. صحبت هایی که کردیم، نحوه صحبت کردنتون، محتوای صحبت همش چیزی جز حقیقت و حال و امروز نبود. و اینکه ختما رفتین همه اینجا به هم فامیل هم، همه با هم نسبت دارن، آشنان دیگه، همه اینجا زن و مرد همه با هم نسبت دارن و ما هم با این خانومی که فوت کرده بود نسبت داریم و وظیفه شرعاً عرفاً ماست که به این خصما شرکت کنیم. پس هنوز اون صمیمیت وجود داره، هم صمیمیت وجود داره، هم اینجا هنوز اون ترکیب قدیمیشو از دست نداده، اون اصالت خودشو از بین نبرده. هنوز به ختما شرکت میکنن و هنوزم سنای 50 سال به سنای بزرگتر خودشون هم احترام میذارن هم سلام علیک میکنن و خیلی هم من دیدم کمک میکنن به هم دیگه. کمک که زیاد، خیلی زیاد. حالا که این مجلس خط بود، تو عروسیام همینطوریه؟ تو عروسیام همینجوری. هنوز عروسی‌های سنتی اتفاق میفته؟ تقریبا یک کم، خیلی کم دیگه داره از بین میره. اون موقع سنتی اتفاق میفته چجوری بود؟ مردم مثلا از شب قبل کمک میکردن، آشپزیام همونجا هم آشپزی‌ها رو کمک میکردن. یک دوم مطرب می آوردن. زمان قدیم مطرب می آوردن، در حدود 2-3 شب بزن و برقص میکردن. شب حنابندون میگرفتن، بعدش عروسی و بعدش هم که عروس رو به داماد میسپردن و خداحافظی میکردن. من ببینم هنوز اون این سنته که چند محله اتفاق میفته ما داریم، یعنی توی روستای اطراف یا خود تقریبا هنوز یه مقدار پابرجاست از این مجموعه های بزرگ توش وسیله میذارن و خانوما خلاصه بزن برقص میکنن و دلی میکنن و تا این انشالله که مردم همیشه شاد باشن. قربانشون. همین الان نه دختر شوهر میکنه نه پسر زن میگیره دیگه، از این بهتر میخواد. نه پسر زن میگیره، میگه زن بگیرم چیکار کنم؟ پرون مامانم خوابیدم که بهتره که زن خونه میخواد، ماشین میخواد، نیخت پاش داره، منم که ندارم که آره دیگه اونجا میخورم و میخوابم و میگردم و چرا برم خودمو گرفتار کنم؟ من یه دونه اتوبوس داشتم اینجا، شوفر اتوبوس بودم، قم میرفتم اینجا، میادم خودم شوفر اتوبوس بودم. اون وقت دیگه جوونیه، خیلی مشغلاتی. آره خیلی مشغلاتی داشت. الان هم صداتون ماشاءالله خیلی آره بعضمون اینجور نه. الان من 80 تمون 19 هم 85 ساله، متولد 1319 85 سال. جوونای اون موقع هم بیشتر تهران بیشتر بحث کافه گردی و مثلا از کدوم خواننده ها یادتون میاد؟ همشون کافه شکوفه نو. شکوفه نو. من یه پسر عمه داشتم خیلی مایه دار، باغ و زیاد داشت،
هم با اینجور قیافه میافه نبودیم. رفتیم کافه شکوفه نو شما اسمش شنفتی؟ بله بله. آره رفتیم اونجا، من کروات زده بودم، دلار راست شدن، اونو جلوشو گرفتن. گفت اون گشنه گدا 1 قرون نداده رو. آره با لباس مرتب باید می‌پوشید. آره 1 قرون نداده رو تعظیم میکنید، دست کتیش اینقدر پول در. گفت این پول نذاشتنش بیاد. آره خیلی حساس بودن رو تیپ و قیافه. آره نگو نه گشنه گدا 1 قرون نداره رو راه میدین، منو راه نمیدین. شما خودتون علاقه به کدوم خواننده داشتید؟ بله علاقه شما به کدوم خواننده بود؟ زیادش محستی میخوند. به به. محستی. هایده بعدش اومد بهتر از محستی. اول محستی میخوند. آره اول محستی بود، بعد هایده خواهرش بود، خواهر بود. ما قبلا یه سری بحث‌ها با هم دیگه کردیم، بحث بومگردی‌ها بود، بحث حفظ اون بافت روستایی بود. خیلی صحبت‌های جالبی شما کردید که در واقع مردم میخوان، مردم دوست دارن، ولی خب یه سری همکاری‌ها نمیشه در واقع باشون. داره بهتر میشه. مردم خب یه چی بهت بگم، من اون بارم گفتم این بارم همونو تکرار کنم، مردم قدیمی فکر میکردن ولی امروز باید به زمان نگاه کنن، به روز بشن. بله. به روز بشن. به هر حال این خوشسالی و حالا اون سرما و شرایط جوی تو تمام ایران حاکمه و کشاورزی ما داره اذیت میشه. حالا بحث کم آبی هست اینا، ولی خب من فکر کنم سولقان چون بحث گردشگری قوی داره، از اون ور امامزاده داوود، حالا روستای بالا سنگان، بالاتر از سنگان آبشار خیلی خوشگلی داره. فکر کنم ما دیگه کم کم باید این بحث گردشگری رو بیشتر بولدش کنیم. باید هم مردم موافق با این کار باشن و من از اینجا تقاضا میکنم که شهردار تهران هم نسبت به اینجا باید یه مقدار علاقه بیشتر به خرج بده، منطقه رو نظافتش رو رعایت کنن مردم. و شهردارم از اینی که میگم شهردار نظافت اینجا رو نمیخواد انجام بده، ولی سولقان شده زباله‌دونی شهر تهران، خونه هایی که تخریب میکنن، گود برداری میکنن و زبالش میارن، اون نخالش میارن میریزن تو منطقه جاده سولقان. و من خواهش مونم از این تربونی که نباید این تکرار بشه، نیارن نریزن، مردم مراعات کنن. بی آبی رو گفتی، خوشسالی رو گفتی، من خواهش میکنم عاجزانه به عنوان یه شهروند از نظر آب یه مقدار رعایت کنن، چون ما استفاده میکنیم آب از خارج دیگه نمیتونیم بیاریم. یه مقدار رعایت کنن تا این خوشسالی رو برطرف بشه و زمان سپری بشه. قدیم اون امامزاده از سولقان و امامزاده داوود خیلی معروف بود، از فرزاد. امامزاده داوود قدیم از اینجا نمیرفتن، از فرزاد میرفتن. از فرزاد میرفتن. آره فرزاد، کتلخاکی و قاطر و یعنی جادهش از این پشت میشد. آره با قاطر میرفتن. با قاطر میرفتن امامزاده داوود. اما از اینجا که فرح این جاده رو کشید برگشت از سولقان. این جاده رو کی کشید؟ فرح کشید. آره فرح پهلوی. دستش درد نکنه، دمش گرم. آره فرح خدمات خوبی انجام داد. فرح خیلی واقعا رسید اینجا. این جاده از کند تا فرحزاد تا امامزاده داوود و فرح کشید، فرح پهلوی. خدا بیان فرح زنده است نمون. بله. بابا تحویلش میگرفتن، تمام دنیا محمد رضا رو تحویل میگرفتن. شما یادتونه دیگه. بله. آره. حالا الان انقلاب شده یه چیزایی میگن، هم با محمد رضا رو همه دنیا تحویلش میگرفتن. شاه عربستان افتاده بود رو پاش رو ماچ میکرد، من دیدم پای شاه محمد رضا پهلوی. الان میگنم که خدا رحمتش کنه. خدا رحمتش کنه. مرد بزرگی بود. آره محمد رضا خدا بیامرزش. آره. همه چی رو مجانی به من میداد. من الان 85 سالمه، به حساب خودم جاهل محله بودم. 100 تا گازوئیل زدم تو ماشینم، تو اتوبوسم گفتن 10 تومن. گفتم آی زن الحضرت و فلان، این تو این نابینایان کارتو کشیدم، بنزین 10 تومن، 10 تا تک تومن بنزین رو گرون کرده بودن. ما زدیم بهتی 1 قرون گرون نکرده بودن.
یه مرتبه یکی گفت آقا، گفتم بله، گفت اون کابر 6000 تا بنزین میگیره، ببر اهواز اینجا بزن، باز خودت بردار برو، فقط 60 تومن کریهشو بده. من دیگه یعنی همون یک قرون مجانی، خدا رحمتش کنه، مجانی میداد. شاه نباید منکره شد، همه چی رو مجانی میداد. بله مجانی میداد. نه دیگه این خدمات رو انجام داده. من بزرگترها، پدرها، اونی که میخواد واقعیت، من یکی میخواد واقعیت نگادم، اونایی که دیدن واقعیت میگن همین بوده. ما دیگه میگم که 85 سال عمرمون گذشته، لااقل 40 سال زمان شاه میفهمیدیم. حاج حسین آقا ما شنیدیم خیلی شما ماشاءالله خیلی بزن بهادر هم بودین. حالا الان دیگه پیر شدیم و به قول قدیمی موشکونمون بلغور والا دیگه واسه خودمون عددی بودیم. والا دیگه هنوز هم هستید، هنوز هم بزرگید. الان هم احترام دارن بابا، احترام. بله من الان پرسیدم خیلی احترام گذاشتم. خیلی این قصابی و این قهوه‌خونه مال منه، خوبه الحمدلله. راضی هستی؟ شکر 100,000 مرتبه شد. 85 سال سن سالم خوب 85 میتونیم سال راه بریم، میتونیم. نتیجه کار کردن هاتونه، به هر حال تلاش کردید. آره دیگه الحمدلله خوب بوده. خلاف کم کردم، خلاف نمی کردم. دست شما درد نکنه. قربون تو برم، اینکه قبول کردیم با ما صحبت کردیم، سپاسگزارم. انشالله که سلامت باشین. خیلی ممنون و متشکرم. خداوند شما رو حفظ کنه. سلامت باشین. سلقان هنوز یه مقدار از سنت ها پابرجاست و ما هم افتخار میکنیم به دهاتی بودنمون که بچه دهات شهر تهران هستیم. سلقان یکی از دهات های قدیمی شهر تهرانه و نزدیکترین ده به شهر تهران. و همین که الان من میبینم هر کی میره یه سلام علیکم، آقای ابراهیم سلام علیکم، آقای ابراهیم سلام، آقای این به هر حال یه سنت اول سلام و اول پرسی از قدیم بوده. ما با هم باید احترام میذاریم و هنوز من خودم پیرمردا و پیرزنای سلقانو که میبینم دستم به سینم سلام علیک میکنم بر حسب احترام و بزرگتری. و اونایی که شما رو دوست داشتن، از صحبت کردنتون خوششون اومد، به اونا چه پیام دارید؟ من به اونا از اینجا هم سلام میفرستم، هم دوستشون دارم خیلی زیاد. به ایرانیای کشور خارج، به همه و بینندگان عزیزم که شهر تهران هستن بسیار من دوستشون دارم. من هموطنام شخصا دوستشون دارم، میپرستمشون. درود بر شما. خواهش میکنم. لطف داری آقای موسوی، قربان شما، سپاسگزار از محبت شما. خدا نگهدار.